Hi everyone. سلام به همگی. امیدوارم که حالتون خوب باشه. میدونم که منتظر موندین. یه کاری بود تو راه میدویدم. How is everything guys? Tell me more about yourselves. از سر کار میام. امیدوارم که شما هم خسته نباشین اگر از سر کار میایید خسته این و اینا. How is everything? Tell me about yourself. سلام خیلی خوش اومدین. امروز یه کلمه‌ای داریم که مرتبط با کلمه دیشبه. کلمه دیشب گفتین چی بود؟ Do you remember the previous let's say last night vocabulary? Do you remember that? اونو یادتونه کلمه قبلی رو؟ Do you remember what I taught you? کلمه قبلی advise. Well done کاظم عزیز. Advise part of speechش چی بود؟ آفرین به همه. مجید، حمزه، همتون all of you. عارف well done. Advise part of speechش چی بود؟ verb بود. آفرین مجید. It was a verb پریسا. آفرین همتون. آفرین. فعله. خب وقتی میخوای با advise جمله بسازی که با اس هم مینویسی when we want to make a sentence with this word ساختارش دو تا ساختار خوشگل داشت. یکی این که we say Come on, tell me them. Come on. به من بگین اونا رو. One of them, یکی از اونا بود چی؟ Advise somebody to do something. یعنی یکی رو بهش در واقع پیشنهاد بدی یا نصیحتش کنی که یه کاری رو انجام بده. Advise somebody. ساعت 7 وقت ایران بذارم. حالا شاید همون درستش کردم. ببینم چی کار میکنم. اوکی چشم. Advise somebody to do something. خب to doing نه مهیار نه. Advise somebody to do something. مثلا my father always advises me to teach you. مثال میگم. یا یه ساختار خوشگل دیگه هم داشت advise somebody. ای گفتی advise somebody against something or doing something. آفرین سامان. Advise somebody against is like بهش بگین کارو نکن. آفرین به همتون. Is like for example my father always like why my father چرا همش با هم میگم قربونش برم دلم تنگ شدش. میگیم که مثلا teachers always advise their students against what? on this spot جمله میسازی همینا چی میمونی توش. against چه میدونم shouting, against screaming, and against becoming چه میدونم against being spoiled لوس بودن. بهشون میگن لوس نباش مثلا. آفرین. حالا امروز میخوام یه کلمه‌ای درس بدم که همه معمولا روی این کلمه مشکل دارن. یکی همین ادوایزه که تمام دانشجوها میان باش مسئله دارن. شما نداشته باش. دیگه الان از این به بعد میدونی که ادوایز با اس چیه؟ ادوایز با اس فعله. حالا من میخوام ادوایس رو به درس بدم. ادوایس و ساختارهایی که با اون در واقع میتونی جمله بسازی. اوکی؟ خب let's move to my tablet. بریم سراغ تبلتم. من این کامنت ها رو هاید میکنم برای خودم. شما با خودتون حرف بزنید ولی شیطونی نکنید. So let's go for my tablet. من نمیبینم کامنتاتون رو چیزی میذارین من جواب نمیدم ناراحت نشین. So here is the word. این کلمه ما هست. The first step. با همون استپ میرم جلو بعد ساختاراشم بهتون درس میدم. این کلمه ماست. ببین فرقش با دیشبیه چیه؟ دیشبیه S-E بود این C-Eه. Advice. تلفظش منو نگاه کن. تلفظ کلمه دیشب بود advise صدای ز میداد ولی این یکی هست advice. Okay? Look. Advice. خب حالا بریم ببینیم مثلا چه عکسایی برامون میاره. The first step goes for the images as usual. اولین استپمون عکساست. Look at those images. ببین دوباره همون عکس‌ها رو میبینی. دو نفر نشستن دارن با هم پیشنهاد میدن یه چیزایی میگن نصیحت میکنن همون. چون کلمه رو دیشب درس دادم advice رو یه چیزایی میدونی. مثلا
نکن نشسته چه میدونم مثل این آدمای خیلی پاورفول داره به این روی این مغزش کار میکنه، مثلا بهش نصیحت میکنه، حالت نصیحت داره. ببین پدره داره ادوایز میکنه ولی کلمه ما ادوایس هست. بریم سراغ در واقع استپ دوم، لانگمن دیکشنری. ببینیم مثلا پارا و اسپیچ این چیه. ببین الان اینو نگاه کن، این مال دیشبه ها، هنوز بازه. ادوایز با اس فعله. حالا ببینیم ادوایس چیه. همونه، ببین سی ایه. خب advice, listen to the American accent. به لهجه امریکایی این جیگر طلا گوش بده. advice گوش بده دوباره. صدای سش رو میشنوی؟ با سی هم هست. advice. دوباره این گیمبیلیه استرسه روی اول، یعنی قبل از و. نگاه کن چجور میشه advice voice. اوکی؟ چرا این استرس ها مهمه؟ خیلی وقتا وقتی با یه امریکن حرف میزنی، نمیدونم حالا باهاشون روبرو شدی یا نه، خیلی وقتا اصلا ادرم شاید یعنی اینقدر یواش میگه نمیشنوی، میگی وایس. دیگه اون موقع است که میگی این چی گفت؟ این برای مهمه. وایس. advice. good. now part of speech رو ببین. اسمه. it's a noun. مهمترین نکته اینه که این اسمش میشه advice، فعلش میشه advise با اس. خب این از این. حالا معنیش an opinion you give someone about what they should do. یک ایده‌ای که به یه نفر میدی و بهشون میگی که بهتره چی کار کنن. یه حالت نصیحت میشه نصیحت. حالا بریم سراغ استپ سوم، wordhippo.com، سایت wordhippo. خب اینم داره منو میشنوه همینجور از خودش. خب اشتباه الان داری فکر میکنی. بذار بار دیگه بگم wordhippo.com. وای حالا بیا و فکر کن. اینم خسته است مثل من. بذار حالا تا فکر میکنه. اینم واقعا خسته است. نمیدونی خسته است؟ وایسا هنو داره ریکگنایز میکنه. بذار تایپ کنم، مثل که گوشش خراب شده. wordhippo.com. این وبسایت wordhippo. چه عجب. به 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 کار کن مامان جان. خب این سایت wordhippoه. کلمه رو میزنیم اینجا advice. okay. find it. ببینیم چه کلمه‌ای برای کلمه advice میاره. information اطلاعات، نصیحت guidance راهنمایی، کمک help. خیلی کلمه ها داره. opinions ایده، tip همون حالت کمک میده. خیلی کلمه اینجا زیاده. ببین فقط نگاه کن، چشت نگاه کنه اینا رو. مهم نیست همش رو بیه. مثلا نگاه کن ideas، اونایی که چشت باهاش آشنا هست رو بخون. نه یا مثلا بگو حالا چه میدونم enlightenment چی میشه، enlightenment نمیدونم counseling، اینا رو بذار کنار. مهم ایناست. مثلا میگی ideas، data، opinion، اینایی که به چشت قبلا خورده، views. همین تموم شد و رفت. بریم سراغ استپ آخر، to make a sentence. اول از همه جمله اینجا خودش اول کاری داده، به غیر از حالا من بهتون میخوام ساختار یاد بدم. اینو گوش بده. You should have followed my advice. یه بهتر بود نصیحت منو میرفتی جدی، نصیحتمو میگرفتی. You should have followed my advice. یعنی به نصیحتم بهتر بود گوش میدادی. ما چند تا ساختار خیلی قشنگ برای ادوایس داریم. توی فارسی هم میگیم مثلا میگم به نصیحتش گوش کن یا نصیحتش رو عملی کن. چه میدونم این چیزا میگیم دیگه. خب یا مثلا میگه که دکترم من نصیحت کرده یا مثلا پیشنهاد داده حالت اینطوری که مثلا اینو نخور یا این کارو بکن یا این کارو نکن. خب همه اینا رو ما تو انگلیسی الان میخوایم یاد بگیریم. The first one، یه چیزی که خیلی مهمه اول از همه بهتون بگم، کلمه advice چرا من قروش تاکید دارم. بذار اسکچ بوردمو باز کنم. خب کلمه advice uncountable هست. این کلمه مونه advice. ببین با سی می نویسیم. اولا که اسمه، دقت کن اونایی که تازه اد شدید، it's a noun، اسمه.
و advice تلفظش سه هست. حالا غیر از اینا کلمه advice رو نمیتونی بشموری. هیچ وقت نمیتونی بگی one advice, two advices, three advices. اسم جمع نمیگیره. هیچ وقت. خب هیچ وقت اسمش اس نمیگیره. نمیتونی جمع ببندی. پس چیکار کنم؟ میخوام بگم مثلا چند تا به من چند تا نصیحت به من کردن. به جای اینکه این کارو بکنی میتونی بگی some advice, no s, some advice. خب یا میتونی بگی pieces of advice. یعنی اگه میخوای جمع ببندی نگی فقط یه دونه نصیحت، خب میتونی بگی some advice یا pieces of advice. pieces of advice. ولی advice خودش هیچ وقت اس نمیگیره. این نکته رو داشته باش. حالا اینو من نوشتین some advice and دوباره برگشت رو من pieces of advice. خب pieces of advice. حالا من اینو پاک میکنم. I'm gonna erase this part because we don't need it. I want to teach you something. با advice ما یه سری collocation داریم. مثلا میگیم چی؟ مثلا میگیم take. Take somebody's advice. This is one of the structures. Take somebody's advice. Somebody مثلا میگه مثلا my, your, his, her, my father. اینجا possessive adjective ها رو میاری مثل my. بذار با یه رنگ دیگه بنویسم. برش کن مهم نیست. بهتره بنویسم چون همیشه هم با یه رنگای دیگه می‌نویسم. مثلا میگی my, his, her, your, our, their. اینا رو داریم. خب باشه؟ اوکی. Take somebody's advice یعنی advice یا نصیحت کسی رو گرفتن، اوکی دادن بهش. مثلا I always take my father's advice. من همیشه پیشنهادات یا نصیحت‌های پدرم رو میگیرم. ها؟ You should, let's say, شما بهتره You should take good people's advice. بهتره که نصیحت‌های آدمای خوب رو بگیریم. بهشون اوکی بدیم. Okay? That's it. Take people's advice. People's. اگه میخوای مثلا اسم بیاری مثلا Sarah's advice. apostrophe اس میگیره. Paria's advice. Take Paria's advice. Study. Just kidding, come on. خب. این یکیش بود. Take میاریم. یا به قول خود همین دیکشنریه به جای take میتونی بگی follow. You can say follow somebody's advice که همون معنی take میده. یا میتونی بگی take advice somebody's advice یا میتونی بگی follow somebody's advice. خب این از این بود. یکی دیگه هم که خیلی استفاده میشه مثلا میتونی بگی listen to somebody's advice. به فارسیش هم ما همینو میگیم گوش دادن به پیشنهاد یا نصیحت کسی. Listen to my advice everyone. Listen to my advice. دارم بهتون I'm giving you some pieces of advice. Some advice. I'm giving you some advice. English is nothing except practice and practice. انگلیسی چیزی جز تمرین نیست. Take it. Take my advice. Good? Or follow my advice. یا listen to my advice. Yes! این از این. اینا رو بنویس میخوام جمله بسازی. من برم سراغ یه چیز دیگه هم که هست من همینجا براتون توضیح میدم روی دیکشنری. ببینم اینجا داره اصلا. ببین یه دونه ساختار خوشگل دیگه هم داریم on somebody's advice. یعنی مثلا معمولا میگیم روی مثلا کسی که مهمه، مثلا یه آدمی که یه چیزی خیلی بیشتر شما میدونه، شما انقدر بهش تراست میکنین که با پیشنهاد یا اون نصیحت اون زنده میرید جلو. مثلا میگی که on her doctor's advice یعنی به نصیحت دکترش. ببین on her doctor's advice یعنی because her doctor advised her چون دکتر بهش نصیحت کرده بود. So on her doctor's advice Smith decided to take early retirement.
آقای اسمیت یا حالا خانم اسمیت، آقای اسمیت چی میگم قاطی که خستم. آقای اسمیت تصمیم گرفت که زودتر استعفاشو میگم بازنشسته شه. اوکی؟ Take early retirement. پس اینم میتونی بگی On Paria's advice. به نصیحت پریا people are for example my students have decided to study English again. Yeah. این هم از این. بریم سراغ کامنت های شما. دیگه چی داریم؟ بذار ببینم چی نوشتی. I wanna enjoy your advice. Enjoy my advice. نصیحت که اصلا لذت بخش نیست. حالا یه نفر نصیحتی هم بکنه. Listen to me. Listen to my advice. به پیشنهاد من فکر کن. به نصیحت من. You are the most gorgeous teacher. قربونت برم ولی واقعا advice نیستین. Hey جان. Okay, I shall act on your advice. به عجب جمله ای گفت. آفرین. دیگه چی؟ اینم میگه که don't listen to Paria's advice. دمت گرم. دستت در نکنه. حالا چرا؟ خدا میدونه. سلام علیکم و رحمت الله به شما. Okay, you should listen to my advice to dress in blue. Good. Yeah, I'm in blue today. امروز آبیم. ولی دلم آبی نیست. چون کلمه آبی blue, when you feel blue, توی انگلیسی یعنی ناراحتی. I'm not sad today, I'm not blue. امروز آبی نیستم. بیرونم آبیه. توم ولی آبی نیست. On Paria's advice, Paria's apostrophe S. I will try to listen to BBC radio 4 times every day. آفرین. I will follow his advice. آفرین. Follow his advice. I always take my mom's advice. Mom's apostrophe میگیره. Apostrophe S. ببین داری advice رو با advise اشتباه میگیری. برای همین تاکید داشتم روشا. I advise you guys. Advice نمیشه فعل. To learn English. Advise you guys to learn English with Paria. قربونت برم من. عزیز دلمی. I take Paria's advice to practice. عاشقتم مشتبه. They follow their teacher advice. They teachers apostrophe S عزیزم. Listen to your mom's advice. ببین همتون این مشکل رو داری. چی شد؟ چتونه؟ گوش بده به من. میزنمتونا. آقا نگاه کن. قربونت برم فدای اون ریختت بشم. میگیم apostrophe S. My mom's. ببین mom's advice. My dad's apostrophe S advice. یا اگه نمیخوای اینا رو بگی میگی my, his, her فلان. Okay? Good. حالا من نگاه کن. اینو گفتم بگم که don't give others wrong advice. آفرین. آلمانی بلد نیستم. I love your advice. You should follow we should follow your advice. Good. نوشتم پیشنهاد my advice Paria, your writing is the same as doctors but your teaching لعنتی سخته. بیارم اینجا با این بنویسی. من اصلا خطاتیم خوبه بابا. این خیلی وحشتناک سخته بابا نوشتن با این. بعدم تازه من دوربین رو میگیرم دستم اینجوری مینویسم جوری هم که فوکس بشه دوربین شما بتونی بخونی. ای خدا از دستتو. ببینم چی میگن دوستان. Okay, my hard advice ببین advice noun advise فعله. جوابتون نگرفتین چی بود جانی عزیز؟ We follow Paria's advice. ای جانم. The best advice for me is doing a good job. جملت بد نیست خوبه. I would like to follow successful people's advice. Successful adjective. میخوای بگی مردم موفق دیگه. موفق. Successful. I'm unaccustomed to follow my friend's advice. آفرین حبیب. جملت حرف نداشت. I ignored my supervisor's advice. Very good. Very good. آفرین. I always use your advice. قربونت برم من عزیز دلم. اون وردی شد.
خب Paria take people's advice and change the time of your live show. I can't. I want to. الان میتونم یه زمین برش کنم ولی خب میدونی it's useful. I take your advice because it's useful. Advices نمیگیم advice means reports. No. What do you mean by report? No. Advice means نصیحت. یه جور حالت guidance، راهنمایی، نصیحت میشه. Okay. I always give my sister advice about her life. آفرین. Give advice هم میگیم یعنی نصیحت دادن به کسی. کمک کلامی کردن رو میگیم give advice. Okay. قربونتون برم من الهی. Take care of yourselves. I love you too. این بود کلمه امروز. خیلی قشنگ جمله ساختین. حالا اگر ننوشتین یه بار دیگه من اینو اینوری میکنم ببینید خط قشنگمو. Advice as a noun. ما چند تا ساختار براش داریم. میتونید بگید take somebody's advice ولی یادت نره apostrophe s میگیره و یا اینجوری مینویسی. یا follow somebody's advice که خیلی جمله‌های خوشگلی ساختین. یا listen to somebody's advice یا حتی give. ممکنه مثلا یه نفرم به شما بیاد این بخوای مثلا بگی یه نفر به من پیشنهاد میخوام به یه نفر بدم یا میخوام نصیحتش کنم. give advice. حالا گفتم کلمه advice uncountable میخوام چند تا نصیحت بگم یا میگم some یا pieces of advice. Pieces of advice. Okay? این اس نمیگیره ها. جون دلم. We say give pieces of advice یا give some advice. That's it. Take care of yourselves. امیدوارم که روز و شبتون خوش باشه. If you want to learn, join and enjoy. این جمله منه.